سلام، مایا هستم و این ویدیو درباره خرید میوه و تره بار در شهر چیانگ مای تایلنده. اگر تو شهر چیانگ مای هستین، یکی از جاهایی که میتونین میوه و سبزیجات تازه رو با قیمت خیلی خوب و مناسب پیدا کنین، این بازار هستش. این میوه‌ای که میبینین اسمش دورینه و بیشتر توی کشورهای جنوب شرق آسیا رشد میکنه، مثل مالزی، اندونزی و تایلند. خود محلی‌ها به این میوه میگن پادشاه میوه‌ها، ولی به قدری بوی زننده و بدی داره که حمل این میوه تو اکثر هتل‌ها و فروشگاه‌ها و حتی هواپیما ممنوع هست. از اونجایی که تنوع غذایی تو تایلند خیلی زیاده و هر قدم به قدم که تو خیابون راه میریم یه رستوران هست، دیگه تو این سفر ما به ندرت آشپزی میکنیم، ولی تصمیم گرفتیم حتما میوه و سبزیجات رو توی رژیم غذاییمون بگذاریم. فکر کردیم که بد نیست در کنار غذایی که از بیرون سفارش میدیم حتما یه بشقاب سبزیجات هم داشته باشیم که بتونیم اون فیبر و ویتامین‌های لازم رو برای بدنمون تامین کنیم. خیلی خوبه که تو مسافرت اصلا از میوه غافل نشین و حتی اگه برای مدت کوتاهی دارین به سفر میرین، سعی کنین که میوه تهیه کنین و توی این مدت استفاده کنین. اینم از چیزای عجیب غریبی که اینجا میبینیم. بچه لال کشت و مار آبیه، نمیدونم اینا چی هست، خیلی ترسناک بود. خب بیایم ببینیم ما چیا خریدیم از این بازار و اینکه قیمت ها رو بهتون بگم. از این مدل قارچ خریدیم 30 بات، سیر دونه‌ای خریدیم 10 بات، یه دونه سیب زمینی 10 بات، هویج چند تا دونه 35 بات، پاپایا که این میوه استوایی 30 بات، موز فکر کنم تمام این موزا شده فقط 10 بات. سیب تقریبا به نظرم یک کم گرون بود، دوتاش 20 بات. آووکادو فقط 10 بات. کرم بروکلی 20 بات و گوجه چند تا این گوجه های ریز 10 بات. اینم چاینیز بروکلی، یعنی بروکلی چینی که یعنی برگ بروکلی چینی که 40 بات. بوکچوی یا حالا پکچوی whatever 10 بات. و ریحون تایلندی که فوق العاده بوی خوبی داره فقط 5 بات. و چند تا پیاز کوچولو 20 بات. همش رو هم دیگه با هم 280 بات شد. خب اینم پاپایا که مثل خربزه قاچش میکنیم و دونه هاشو در میاریم میریزیم دور.
حالا که حرف از هلسی بودن و سالم غذا خوردن اومد، این نوشیدنی ویتامین هم که تو سوپرمارکت ها همه جا هست خیلی خوبن، حتما بگیرین امتحانش کنین. برای صبحونه سالم و آسون با آووکادو، اول آووکادو رو له کنین و بعد چند تا نون رو تست کنین و اون آووکادو رو له شده رو مثل کره روی نون ها بمالین و بعد تخم مرغ به تعداد هر نفر یه دونه بشکنید، با کمی شیر و نمک هم بزنید و به صورت اسکرامبلد اگ اینا رو بپزید و در آخر تخم مرغ رو روی نوناتون بریزین و کمی فلفل سیاه روش بریزین. نوش جان. از اینکه این ویدیو رو تماشا کردین ممنونم. امیدوارم مفید بوده باشه. برای ویدیوهای بیشتر سابسکرایب کنین. متشکرم.